دیدم له شده پشت دستم از رو زدم و باد کرده. تارپمون رو وصل کردیم، آتیشمون هم فعلا تو این بارونه، اگه خاموش شد دیگه میبرم استیل تارپ. بارون شدید گرفته. بارون شدید گرفته و من فقط اونجا موقعیت آتیشمون الان زیر بارونه، موقعیت مناسبی نبود که تارپ بزنم اونجا. تارپ زدم بالا سرمون، فوق‌العاده این بارون یهویی شد، انتظار این همه شدتش رو نداشتم. چوبامون هم گذاشتیم این زیر، یه مقداریشو خورد کردم گذاشتم اونجا، یه مقداریش هم خورد نیست. حالا الان واقعا خستم، میخوام برم هدلایت ها رو بیارم و نیرو نظام بگیرم، ذره آب بخورم، یه چای بخورم، آبمونم جوش اومد. تارپمون رو وصل کردیم، آتیشمون هم فعلا تو این بارونه، اگه خاموش شد دیگه میبرم استیل تارپ. فعلا که خسته شدم. ساعت 5:30 صبح بیدار شدیم و هوا هم داره کم کم روشن میشه. پرنده آتیشمون و تارپمونه. هنوز آنقدر روشن نشده چون چراغ قوام داره بیرون رو روشن میکنه. اینم من دیشب درست کردم، یعنی یه 3 پایه چوب قرار دادم، بعد گیاه های خودرو هم که حالا قطع کردنشون ضرری نداره گذاشتم روش. سری چوبم از این چوبای نازک رد کردم از لای این 3 تا پایه، اینا رو گذاشتم روش که این آتیش بارون نگیره. این آتیش دیشب تو اون بارون کامل روشن بود. چوبایی که دیشب اینجا جمع کرده بودم و وقت نکردم خورد کنم و خورد کردم. من اصولا چند تا تیپ چوب میذارم از نازک به ضخیم، یه دسته دیگه نازکترم میذارم، یه دسته دیگه نازکترم اینجا میذارم که با اره اینا رو خورد کردم، اره کردم. اینا هم مونده، اینا هم که دیروز تا رسیدیم خورد کرده بودم که بارون گرفته و مجبور شدیم چوبا رو بریزیم زیر. دیگه فکر کنم این مقدار چوب برای امروزمون کافی باشه تا بعد از ظهری که اینجاییم و دیگه بعد از ظهرم میریم، بارون هم دیگه احتمال زیاد نگیره. دیروز موقعی که داشتم این کفو تمیز میکردم مثلا نمیدونستم که این پشار مثلا رو دستت نشسته، هر چی تکون میدی نمیره، یا از پشت اگه بشینه میزنه. الان پشتم و از رو لباس زدن، از رو زدن و باد کرده، اصلا درد میکنه خیلی. در یه دونه بین مفصل آرنجم و زده دستمو که تا انتها باز میکنم خیلی درد میگیره. نکن میگرده. الان اتفاقی گردنمو پاک کردم دیدم له شده پشت دستم.
داریم یه مسیری رو میریم. از چادر دور شدم ببینم که چه خبره. بالا جای جذابی به نظر میاد. اوه یه چشمه دیگه اینجاست. یه کنده درختی افتاده شکسته. پیمایشی انجام دادیم، از چادرمون دور شدیم. چوب چکست؟ آره اینا پوک شدن، تجزیه دارن میشن. درختها وقتی میشکنن فاز دوم زندگیشون به نظر من آغاز میشه و تازه وارد چرخه تجزیه میشن. قارچه ها، مورچه ها و خیلی حیوانات دیگه میان تغذیه میکنن و اینو میبرن داخل جنگل. میای اینجا هم یه چشمه دیگه است. اومدیم مثلا این جنگلیه که پر از چشمه است و اون بالا چقدر درخت ها افتادن و خیلی شیب داره، نمیشه اینجا کم کم شاید هم بشه اون بالاها بریم یه جایی پیدا بکنیم سری بعد بریم. این عنکبوته، حالا یا عنکبوته یا اونها عنکبوتش داره میره. این برم یه دونه است. این دوتایی که میبینید این و این فکر کنم حشره رو تار گیر کرده و ای کاش این تارش الان تا حدودی مشخصه. خیلی تار بزرگی زده و فکر کنم 1 متر در 1 متر تاره. دیگه از اینجا بالاتر نمیرم از این مسیر که تار این حیوان کوچولو هم خراب کنه. ما حدود نیم ساعت پیمایش کردیم، این اطراف خودمونو چرخیدیم. چند تا چشمه دیگه پیدا کردم. خیلی چشمه اینجاست، خیلی جالبه. چشمه این که ابتدای چشمه اینجا خیلی زیاده. هر چشمه رو میگیریم مثلا زودی به اون ابتداش میرسی، یه ذره میری جلوتر، مثلا 200 متر جلوتر دوباره چشمه دیگه است. اینا رو به خاطر سپردم دفعات دیگه اگه اومدم اینجا برم اونجا کم کنم. جای خوبی بود که از این جاده فاصله بگیرم و دیگه بریم یه ناهار بخوریم و وسایل رو جمع کنیم و بریم. ساعت 1 و ناهارمون رو خوردیم. اسمش یادم نمیاد چی خوردیم؟ همبرگرمون رو سرخ کردیم و خوردیم و تارپ و ننو چادرم جمع کردم. فقط زیر انداز مونده و کوله و این یه سری خرت و پرت. با آخر سفرمون رسیدیم و این سفر تموم شد و برای همتون آرزوی موفقیت امیدواری دارم.